با عرض شب بخیر و درود هم دوستان عزیز، مشی ساخان هستم. درکان دوستان عزیزم، سروران گرامی، آقای مهران آلیپور و آقای مهران سفریان با یه برنامه ورزشی دیگه، اسپورت اند لایف، ورزش و زندگی. برنامه ما امشب از طریق فیسبوک و همچنین یوتیوب زنده پخش میشه. بازپخش برنامه از کانال 198 GLVs که اکثر ایرانی ها توی آمریکا و حتی کانادا مون رو دارن و همینجور از طریق ساتلایت و دیش در کشورهای آسیایی بازپخش میشه و دوستانی که از لحاظ اینترنت یه مقدار سخته براشون و مشکل دارن، فایل صوتی برنامه رو در میاریم از طریق واتساپ و تلگرام در اختیار دوستان قرار میدیم. آقای مهران آلیپور و آقای مهران سفریان، خوش اومدیم به برنامه خودتون. خواهش کنم، بفرمایید آقای آلیپور. یه شرح غم دل سوختگان کار سخن نیست، زین سوز نهان خلق به جز آه ندیدند. سلام به شما عزیزان، سلام به آقا مهران ربای عزیز، سلام به مخاطبان و بینندگان عزیز و دیگر بار هرچند عاجزم از تسلیت، دیگر بار تسلیت به ایران ما، تسلیت به خوزستان، تسلیت به آبادان، تسلیت به سرزمین نیاکان و نیکان، تسلیت به سرچشمه تمدن، علم و صنعت، خاک پاک مهربانی، تسلیت آبادان. واقعا جای بسی تاسف. منم سلام میکنم قبل از هر چیز به شما دوستان خوبم، آقای مشتری ساخان عزیز و مهران آلیپور نازنین و همه عزیزان ما که از طریق رادیو و تلویزیون و گیرنده های دیگه ما رو میبینن و تصویر و صدای ما رو دارن. واقعا یک بار دیگه نابخردی سردمدارانی که در ایران فعلا سر کار هستن، کار دست مردم پاک و خوشقلب و مهمان نواز و نازنین و هرچی بگیم از آبادان کمه. واقعا آبادان جاییه که همه ما ایرانی ها واقعا از سعی دل و جون دوستش داریم، که بسا اونایی که دیگه زندگی کردن اونجا دیگه واقعا افسوس میخورن و دلشون به درد میاد از این اتفاقاتی که میفته. آبادان یه بار دیگه عزادار شد بعد از اون همه اتفاقاتی که در جنگ افتاد برای آبادان و خوزستان و شهرهای این خطه واقعا زرخیز، که واقعا میتونم بگم ریشه اقتصادی کشور ایران در اینجاست و از اینجا به تمام ایران همونجور که میدونید سود میرسه و پول میرسه و سر رشته اقتصادی کشورمون از همون خوزستان و آبادان و مچه سلمون و احواز و شهر دیگه این استان خوب هستش. برطورت امیدوارم که این درد بزرگ هم واقعا بشه تحملش کرد، هرچند که ما هم که حتی خارج از کشور هستیم دلمون به درد اومد دیگه، چه بسه به اونایی که اونجا هستن و با این مسائل روبرو میشن و واقعا دیگه مردم نمیدونم موندن که چی کار کنن. نمیدونم مردم واقعا بی پناه و در صحنه هستن، نمیدونم چی کار میخوام بکنم. بالاخره به هیچ امیدی به بیرون از ایرانی یا بیرون از کشوری خارج این حرفا نیست، کشور خارجی اون چه که هست خود مردم هستن، خود مردم که بالاخره امیدواریم بتونن با همون همبستگی و یگانگی که هر وقت واقعا در تنگنا قرار گیرن ایرانی ها از اونجا بلند میشن و خودشون رو نجات میدن و اون کسایی که بهشون ظلم کردن رو به جزاشون میرسونن، این بار هم این کار رو بتونن بکنن. آقای مهران آلیپور، میخوام ادامه بدید. بله، واقعا من میگم مرگ هیچ عزیزی رو باور نمی کنم و همونجور که مهران جونم گفت، بخصوص مردم بیگناه، معصوم، پاک و مردم آبادان، آبادانی که یه روزگاری نماد آبادانی بود، نماد شکوفایی بود، نگین خاورمیانه بود و همون جوری که مهران جان گفت روزگاری واقعا تمام ایران زمین و آبادان میبالید، به خوزستان میبالید و واقعا سرچشمه اقتصاد بود، مهر بود، معرفت بود، ورزش بود، ورزشکار بود. اما به چه روزی افتاده؟ کسانی، انسانایی که حامیان زر و زور و تزویر هر چند سبایی در همه جای ایران زمین، فرقی نمیکنه کردستان، خوزستان، اصفهان، بلوچستان، آذربایجان، خراسان، هر جایی که نگاه میکنید این افراد نابخرد
این افراد سودجو که بویی از معرفت و علم و دانش هم نبردن عامل مرگ انسانهایی میشن که واقعا بیگناه و بیدفاع جان میسپارن. و در این رابطه هم یکی از ورزشکاران قدیمی آبادان، از بوکسرهای خوب آبادان در سبکوز، آقای محمود کشفی، فرزند خودشو سالار رو از دست داد و ایشون به سوگ نشسته، که واقعا جای تاسفه. و از راه دور بازم به همه عزیزان، همه مهربانان که فرزندانشون، پدر، مادر، برادر و یا خواهر عزیزی رو از دست دادن، به نوبه خودم باز تسلیت به اینا میگم. و نگاه هم بکنید در این مورد، ببینید چه تناقضایی به وجود اومده. پیمان جبلی رئیس صدا و سیما میگه به ما گفتن پوشش ندید این خبر رو یا کمتر پوشش بدید. و در مورد این تصویر که خودش گویای خیلی چیزاست، شما نگاه بکنید، نفر 39 حسین عبدالباقی مالک و کسی که جزء برحال همون حامیان زر و زور و تصویر بود و مالک این پروژه 10-11 طبقه‌ای بود و بسیاری مردم جان جون سپردن و بیشتر متاسفانه خواهد شد زیر آوار موندن، اول گفتن که توسط خود خبرگزاری‌های رسمی ایران جمهوری اسلامی گفته بودن که ایشون دستگیر شده به اتفاق چند نفر دیگه. بعد از چند ساعت گفتن ساعت 3 صبح حسین عبدالباقی فوت کرده. و اینجا در این لیست اونجایی رو که هایلایت کردیم با زرد، شماره 39 نشون داده میشه که اسمش حسین عبدالباقی، جنسیت مرد، سن رو زدن 35 ساله، در صورتی که ایشون متولد 1360 و 41 ساله هست. اگر شما ایشون کسی رو که گفتید کشت، یعنی دیدید جنازه رو دیدید و قابل شناسایی نبوده، اون کارتای شناسایی رو دیدید، آیا متوجه نشدید که ایشون 41 ساله است نه 35 ساله؟ و چه مسائلی که آیا فراری دادن، آیا واقعا ایشونو کشتن که دستهای دیگه، عوامل دیگه، باندهای مافیایی کمتر دیده بشن؟ به هر حال مثال داستانهای دیگه الان هم مسئولین میان، همینجور که آقای خلیلیان استاندار خوزستان گفته که کمیته به هر حال بذارن تحقیق و تفحص ببینن چی میشه. اینم مثل مسائل دیگه متاسفانه ره به جایی نخواهد داشت. متاسفانه آدم یاد سینمالکس آبادان میفته که اون فاجعه عظیم رو همین کسانی که الان بستر کردن به وجود آوردن و بعد انداختن گردن دولت قبل که به اصطلاح بگن که اونها بودن که این کار کردن اینا، ولی بعد داره هم مشخص شد که کار همه اینهایی که الان هستن سر کارن بوده. و الان یه بار دیگه آبادان یاد همون روزها میفته و شهر در عزای عمومیه و واقعا آدم افسوس میخوره که این کسانی که هستن و سر کارن، وقتی نگاه میکنه مصاحبه‌هاشون و حرف زدن‌هاشون رو، به این پی میبره که اصلا دستهایی در کاره که با مردم ایران این کار رو بکنه. غافل از اینکه ایرانی‌ها اینقدر دانا هستن، اینقدر باهوش هستن که همه این روزها رو میبینن و پشت سر میذارن و باز هم اون واقعا مثل اون ققنوسی که از خاکستر خودش بلند میشه، مردم بیدار میشن و بلند میشن. اتفاقا هواپیمایی که زدن دیگه حرف از 50-60 سال پیش نیست. دوره خودمون دیدیم که چگونه حاشا میکردن، دروغ میگفتن، هی حرفا رو مرتب عوض میکردن. اینم بعید نیست که درش دستی داشته باشن که بخوان به خاطر الان گرونی و مسائلی که هست بخوان اوضاع رو عوض کنن، تا مردم ببرن به یه جای دیگه. هیچ کس نمیدونه کی راست میگه، کی دروغ میگه. ولی تنها چیزی که شما دوستان عزیز گفتیم، ما با ایران احساس همدردی میکنیم بعد از این کرونا شدید که داشتیم و تقریبا گذشته، گرونی ها، بیکاری ها، چقدر دیگه نمیدونم مردم ایران میتونن تحمل کنن، دندون رو جگر بگذارن. نون به این گرونی شده، همه چی. اتفاقا صبح یک از دوستانم توی شیراز صحبت میکردم، میگم مثلا روغن شده 4 برابر، یعنی یه چیز عجیب غریب، هر چی میخوان بخرن 2 برابر حداقل شده. و من نمیدونم مردم چگونه دارن زندگی میکنن و بخوان چگونه اینو تحمل کنن. عجیب برام، مثلا درکش برای من سنگینه. خب اون چی که مسلمه، این بحران هایی که به وجود میارن قطعا همون هدفی رو داره که شما الان اشاره کردید و مشغول کردن مردم به این داستان هاست و کار اصلی خودشون دارن انجام میدن، همون چپاول ایران و قارت ایرانی که از طریق های مختلف دارن انجام میدن و مردم رو سرگرم میکنن با این مسائل، با اتفاقاتی که میفته
و مردم ایران رو میخوان به قول معروف گمراه کنن و از اون چیزی که در اصل داره اتفاق میفته رو دور کنن. ولی همه اینها شناسایی شده است، همه اینها ثبت شده است و همه اینها یادداشت میشه و گفتم ایرانی ها اینقدر باهوش هستن، اینقدر زرنگ هستن که میدونن در موقعی که باید چی کار کنن. و حالا به نظر من این همون فنر است که هی داره میره پایین. دیدید یه فنر وقتی فشار میدید تا پایین میره، بعد ولش میکنید میاد تمام بالا میپره و همه چی رو داغون میکنه. این الان حالت مردم ایرانه، هی دارن فشار میارن به مردم که برسه به اون پایین و وقتی که دیگه فشار اومد تا حد آخر مردم اون که قرش میکنن دیگه هیچ کس جلوگاهشون نخواهد، مطمئن باشید که اتفاق خواهد افتاد. انفجاری در پیرا هست امید. در همین راستا هم نگاه بکنید در مسابقات فوتبال ایران در باشگاهی که بازی پرسپولیس و تراکتور سازی بود در تبریز بر حال درگیری پیش اومد، توهین بود، سنگپرانی بود از سوی تماشاگر به بازیکن، بازیکن به تماشاگر، تماشاگر به سرمربی پرسپولیس و از شرایط علاوه شرایط ایمنی امنیتی شرایط جوری نبود و داور بازی و ناظرین تصمیم گرفتن که در دقیقه 70 بازی رو قطع کنن و اینجا من میگم بحث این نیست، من توهین رو به هیچ شکل قابل قبول نیست، ریشه در منطق در ادب نداره، اما به هر حال مشکلات مردم و درگیریایی که وجود داره و مسائل قومی که در سراسر ایران زمین الان وجود داره اینا همه دست به دست هم میدن که این اتفاقات بیفته و سرشار از درگیری، ناهنجاری و توهین بشه و الان هم که دارن چند روز صحبت میکنن راجبش که نتیجه چی باید بشه. از لحاظ قانونی در فوتبال و ورزش همیشه تیم‌های میزبان مسئول تماشاگراشون هم هستن، اما قرار بود در این بازی 30% تماشاگر داشته باشن که 30% تبدیل شد به 64 هزار تا جمعیت مردم اومدن در اونجا و اونام توهین از اول بود و این اختلافات مسائل مختلف دست به دست هم میده و مردم هم یه حساسیت های خاصی به تیم های مرکز نشین به خصوص پرسپولیس و استقلال پیدا کردن، اونم برمیگرده باز به خیلی از مسائل سیاسی اقتصادی اجتماعی که هست و از این ور سنگ پرانی کردن به بازیکن‌ها و بازیکن پرسپولیس هم آلیشا مطمئنم توهینم به شده هر چیزی بوده، ولی من اعتقاد دارم که این بازیکن‌ها باید تحملشون بیشتر بشه، باید بدونن که اون مردم تحت فشارن و تشویق میکنن، یه روز تو سرما و گرما میان و گاه توهین میکنم. من میگم توهین و من به نظر من جایز نیست و من توهین رو تایید نمیکنم، اما بازیکنم باید بدونه و کادر فنی هم باید بدونه به خصوص با توجه به شرایط خاص و کاستی ها و ناهنجاری ها که تو ایرانه، این مردم هم جان به لب رسیدن و اعتراضات خودشون رو میان در میادین ورزشی میخوان نشون بدن و در اونجا هم بازیکن باید بدونه یا کادر فنی پولی که اینا دارن میگیرن بخشیش به خاطر اینه که مردم با احساسن اینا باید با منطق باشن و این پولی که دارن میگیرن حالا درست از قرارداد شاید 4 میلیاردیش 2 میلیارد رو بگیرن، ولی باز وقتی مقایسه میکنید با حقوق مردم شریف، کارگران، کارمندان، حتی پزشکان، مهندس چند ماه حقوق نگرفتن تازه، همین چند ماهی که خیلیشون حقوق نگرفتن، بله اونا برای غم نان دارن، اما این بازیکن‌ها وقتی باید برگردیم باز وقتی که محبوبیت، شهرت، ثروت میاد همگام باید اون مسائل فرهنگی، مسائل تربیتی ریشه در خانواده و دوران طفولیت داره و گاه هم در مورد نوجوانی و جوانی که مربیانی نبودند که به اینها یاد بدن. همین آقایون فردا مربی میشن، میخوان چی یاد جامعه بدن، چی یاد جامعه ورزشی بدن. من میگم بازم میگم بحث دفاع از طرفداران یا طرفدار نماهای تراکتور رو من ندارم، اما کار بازیکنهای پرسپولیس هم یا هر بازیکنی که بخواد با تیم مقابل، با مربی مقابل، با تماشاگرات برحال برخورد نادرست بکنه من اونم تایید نمی کنم. حتی اگر میخواد زیدان هم باشه که یاد یه سری زد تو بازی جام جهانی اونم درست نبود. دقیقا. من از دو جنبه این مسئله رو نگاه میکنم، یکی اینکه خب همونجور که مهراجان اشاره کرد مردم فکر میکنن که دیگه چون در بیرون از
در خونه، مثلا در بیرون از خونه، در خیابون ها و در جاهای معمولی نمیتونن این فریادشون رو، سر صداشون رو به گوش مسئولان شاید برسونن و یا تظاهرات را بندازن یا جمع بشن، چون بلافاصله میبینید که نیروهای ویژه میان و اونها رو یا به رگبار میبرن یا با این ماشین های آپاش به جدید آوردن و کارهای دیگه همه رو مورد آزار و اذیت قرار میدن. بنابراین شاید فکر کنم که اون جماعتی که میتونن در استادیوم جمع بشن و صداشون و فریادشون رو بزنن شاید بهترین جا باشه، ولی این وسط یه سری هم سوء استفاده میکنن و همونجور که در عکس ها و تصاویر مشاهده کردیم با لباس های کشور همسایه مثلا ترکیه اومده بودن، کسانی که از این موقعیت دارن استفاده میکنن و میخوان هدف های خودشون رو به سرانجام برسونن، یه برداشت های دیگه ای میشه کرد. ولی من باز هم فکر میکنم که شاید اینها هم باز در دسترس های خودشونه که مردم رو باز در واقع به این حالت بکشونن، افرادی از طرف خودشون میان و این کارها رو انجام میدن که مردم رو بدنام بکنن. اگر نه مردم تبریز بسیار هواخواهان تراکتور، بسیار مردم باشعور و در واقع مهربانی هستن. من فکر نمیکنم با تیم مهمان هرگز این کارو بکنن. تا حالا نشده که در تبریز این اتفاق ها بیفته، در ارومیه، در رضائیه، در آذربایجان، در اردبیل بازیهای ورزشی زیادی انجام شده و تا حالا از این حرکت ها به این شکل ندیده بودی، ولی اینکه در یک بازی که داره از طریق تلویزیون پخش میشه و خیلی از کشورهای خارجی هم شاید دارن رو میبینن، مثل خود ما که داریم از کانادا این بازی رو مستقیم میبینیم، خب خیلی دیگه هم شاید میبینن و این آبروی ورزش فوتبال ما که آبروی چندانی هم در زمان اینها نداره به این شکل، ولی آبروی فوتبال ما رو بیش از پیش میبره. بریم یه بحث هم عوض کنیم، مقدار از این امیدواریم ناراحتی رو بیایم بیرون و دنیا مقدار آروم بشه. مهران جان چه خبر دیگه؟ آقای آلیپور در رابطه با به هر حال عالم ورزش باز بخوایم صحبت بکنیم، 11 سالگرد یکی از نیکنامان وادی ورزش ایران زمین بوده، به قول خیلی عقاب آسیا ناصرخان حجازی که 11 سال پیش در سن 62 سالگی به علت سرطان ریه بدرود حیات گفت و انسانی بود که من فکر میکنم یعنی با مرگ تموم نشد و حتی بعد از مرگش هم حتی گاه تونست تاثیرگذارتر باشه و بتونه دفاع کنه از اون حقانیت، از اون برحال صدای بسیاری از مردم باشه و بعضی هم حتی ایراد گرفته بودن از ناصرخان حجازی که چرا برای انتخابات کاندیدای ریاست جمهوری کاندید شده بود، که بعدن گفته بود من میخواستم به اونا ثابت بکنم که دهنکجی بود. بله یه دهنکجی بود به اونایی که بودن که در وادی سیاست ما نبودیم اما میخوایم بیایم، شما چه ریاکشنی که به هر حال حساسیتی نشون میدید، اما شما به راحتی میایید در وادی ورزش که هیچ آگاهی هم ندارید چه جوری میایید و میخواهید رهبری کنید و بتونید به هر حال اینو به احاطه خودتون در بیارید. اینم عکسیه که با دوست عزیزمون از افتخارات تاج آقای مسعود مجدهی در کنار زندیات ناصرخان حجازی میباشن و ایشون هم که با ستار دوست خواننده ورزشی که فکر کنم تو برنامه های خودتون هم جناب مجدهی قبلا بوده، بله. هم ستار خان بودن، برای ایشون هم زمان ازدواجشونه و با اینجام که هم ازدواج و با شاپسرشون آتیلا پسرشون آتیلا بل و اینم که به زمان قهرمانی مسابقات که فکر کنم جام کورشی کبیر باشه 1150. بله روی اتحاد ناصر اجازی واقعا مردی که در مقابل نظر و نظور سر خم کرد و هرگز از حرف خودش بر نگشت و اسطوره‌ای شد برای تمام تاریخ من فکر کنم ورزش ایران که حتی به همه کسانی هم که الان هستند و هنوز همون هایی که اون موقع جلوی کارش رو گرفتن بعدها در مقابلش در کنار جنازش راه می رفتن در واقع نشون داد که مردی است که برای مردمش واقعا ارزش قائله، برای حرف خودش ارزش قائله و در مقابل هیچ کدوم از اینها در واقع صبر نخم کرد، نه زر رو در واقع پول رو پذیرفت، حتی به اونجایی که رسید رفت وقتی دید در ایران بهش کار نمیدن رفت بنگلادش، یعنی با سخت‌ترین کارها اوضاع رو
گذروند و ایام رو گذروند تا بتونه پای حرف خودش وایسته. و اینها وقتی در مورد کسانی دیگه که الان هستن، هم دوره های ناصر خان، هم بازی ناصر خان، ببینید که چطور در مقابل اوضاع الان در واقع هم رنگ افرادی شدن که حالا سر کار هستن و بوقلم و صفت در کنار اونها وایستادن. به یاد میاره که ناصر حجازی کی بود و وقتی که در 27 سالگی با اون قانون من درآوردی از بازی های ملی اون رو کنار گذاشتن، در حالی که دروازه بان میدید تازه 30-35 سالگی به اوج پختگی و مهارت و حرفش میرسه. و ناصر حجازی درسته که به عنوان دروازه بان دوم قرن عصر انتخاب شد، ولی هرگز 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 محمد الدایه عربستانی در حد ناصر حجازی نبود و نخواهد بود. و من فکر می‌کنم که همونجور که آقای پوشدار کرد، عقاب آسیا لقب ناصر حجازی خواهد بود تا ابد. یه ویدیو قشنگ هم داریم، با اجازه هم نگاه کنیم و برگردیم. درمان هنوز تو قلب ما هستی، تو که بالای هر دستی، هنوزم اون عقابی تو پرا تو واسه چی بستی، هنوز تو قلب ما هستی، تو که بالای هر دستی، هنوزم اون عقابی تو پرا تو واسه چی بستی، واسه چی بستی. حجازی تا به آخر افتخار آسمونی تو، افتخار آسمون. زیبایی کارم مهران جان، شما خودتونم میدیدید داخل این کلیپ، حالا در کنار عکسایی که داشتیم در جامعه ورزش بود و با هم بازی ها بود و هم تیمی ها بود و دوستان، اینجا در جامعه هنر هم نگاه بکنید و سینما هم چقدر دوستان به هر حال نزدیکی داشته، بسیاری داشته، خیلی محبوب بود، همه دوستش داشتن ناصر حجازی رو. و واقعا هم شما نگاه بکنید ببینید در 11 سال گذشته بعد از مرگ، من کلمه مرگ رو نمیگم، من میگم پرواز، چقدر ازش یاد شده. یعنی واقعا ناصر حجازی و امثال ناصر حجازی ثابت کردن که انسان با مرگ تمام نمیشود، بعضی انسان ها از مرگ تواناترن. یعنی الان تو 11 سال گذشته همینشه، و بی خصوص وقتی مردم نیاز دارن به ارزش ها، به یک صدا نیاز دارن، صحبت از ناصر حجازی میشه و یادی میکنن، در صورتی که خیلی ورزشکارهای قدیمی هم بودن که خیلی هاشون شاید بیشتر از ایشون هم مدال و افتخار آفریدن، اما یادی ازشون نیست، نفس میکنن اما زنده نیستن. همون که سعدی میگه مرد نکونام نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرد. واقعا همین که اشاره کردید، در این 11 سال خیلی بیش از پیش از ناصر حجازی یاد میشه و اسمش برده میشه و افکار و حرکات و صحبتاش در یاد همه هست و هر روز از روز پیش بزرگتر و بزرگتر میشه. و همونطور که الان هم 11 سال از رفتن او به دیار ابدی میگذره، هرگز از قلب مردم پاک نشده و همیشه ماندگار خواهد بود. بکنم یه درسی هم برای ورزشکارا و هنرمندان داخل ایران باشه که بدونن چه خبره، حتی کسانی که فوت میکنن سالها بعد وقتی اونایی که با مردم هن همیشه اسمشون رو خواهند برد، مردم هیچ وقت فراموش نمی‌کنن. مگه موزه تفسیر این همه سال ازش گذشته هنوز تفسیر؟ بله. و باعث اینا امثال هم که برای منش انسانی دارن، من نمیخوام زیاد بگم اسطوره یا هیچ اشتباه نکردن، یه انسان دیگه، انسان همه به هر حال هستن ها، ولی این اشخاص و یا این کسایی هم که الان در قید حیات هستن، امثال وریا غفوری و علی کریمی و کسایی که هستن تو به هر حال رشته های مختلف ورزشی هم وجود دارن، اینا باعث ایجاد در یک هویت و همبستگی اجتماعی میشن که این همبستگی اجتماعی کمک به مسائل سیاسی فرهنگی هر جامعه هم میکنه. یعنی یه دلگرمی هستن برای مردم، همین ها بودنشون به حرفاشون یه دلگرمی به مردم میده واقعا. بله، وجودشون به هر حال میتونه عامل رشد و ترویج و یا جان بخشیدن به تاریخی بشه از کسایی که به هر حال اثرات ماندگار داشتن اما به مرور زمان در حال فراموشی هستن. اینا حداقل یک جان تازه میبخشن
به باورهای انسانی. روح شاد آصفان همیشه زنده و جاوید خواهد بود. مثل که آبیا بیشتر می درخشن تا قرمزا این روزا، چه خبره؟ دیرباز شاید بوده باشه، ولی کلن الان خوشبختانه همین بس یکی بس مشکلاتی که در جامعه ایرانه، این گرونی ها، این فشار ها، ورزشکاران و هنرمندان، سینماگران، ورزشکاران تو رشته های مختلف ورزشی همه به یه طیفی رسیدن که این از حقوق ابتدایی انسان ها بخوان دفاع بکنن و بخوان صدای بی صدایان باشن. مردم ما هم همیشه به داشتن قهرمان و پهلوان عادت داشتن و همیشه دوست داشتن که یک قهرمان و یک پهلوان داشته باشن و او رو به نام اسطوره بنامن. و در واقع در زمانهای قدیم هم که نگاه میکنی همیشه ما کسی یا کسانی رو داشتیم که مردم به اونها میبالیدن و در واقع دنبال روی حالا مرام و مسلک و معرفت و راه اونها بودن. و همین که شما اشاره کردید، این به این خط میشه که مردم دلگرم باشن و بدونن که کسانی رو دارن که حرف اونها رو میزنن و در واقع سخنگوی اونها هستن، درد دل اونها رو فریاد میزنن و اون مقامی که دارن حالا در شیء ورزشی، هنری، فرهنگی، هرچی در واقع میتونن برای مردم پیام هاشون رو به گوش همه رسانه های دنیا یا حالا حکومت های هرچی بوده. ولی در واقع مردم ما ایرانی ها همیشه به اینها میبالیدن، به قهرمانانشون. حالا از حاشیه فوتبال هم بریم، کنم تو خود میدون فوتبال تو اروپا چه خبره بچه ها؟ در اروپا که در انگلیس بازی بود واقعا مهیج و به قول انگلیسی ها نو واندر. و واقعا این به خاطر همین که این یکی از لیگ های معتبر دنیاست و تو چند سال گذشته هم نگاه بکنیم همیشه تیماشون تا فینال اروپا یا سمی فاینال یا قهرمانی بر حال اومدن و یکی از واقعا معتبرترین و هزینه ها کردن و برنامه ریزی که تو 10-15 سال گذشته داشتن باعث اطلاع و اینکه چشم هواداران در سراسر جهان به خودش معطوف کنه بوده و از مربیانی هم استفاده کرده که غالبا مربیان خارجی هن، اما در باشگاهی و حتی رو تیم ملیشون هم و سبک و استایل فوتبال که سبک مدرنیه تاثیرگذار بوده. و بازی هم هفته گذشته یک شنبه تا چند دقیقه آخر هنوز معلوم نبود لیورپول قهرمان میشه یا منچستر سیتی، که منچستر سیتی شکست 2-0 تبدیل به پیروزی 3-2 کرد در حالی که لیورپول هم 3-1 برد و این بسیار دیدنی بوده. و هفته آینده که مهران جان یک شنبه تیم شما بازی داره ساعت 3 بعد از ظهر به وقت تورنتو، فینال باشگاه اروپا لیورپول و رئال مادرید که یک بازی خیلی دیدنی خواهد شد و هر تیمی دو تیم پرستارن و هر تیمی بهتر از بتونه فرصتاش استفاده کنه که مطمئنن پیروز خواهد شد. و این سومین باری که بازی می‌کنن. من فکر می‌کنم که برای منچستر سیتی خیلی سخت می‌شد اگر که این جام رو هم از دست می‌داد، چون به هر حال جام اروپا رو که از دست داده بود و نتونست بود به مرحله فینال برسه. ولی دیگه این جام واقعا حقش بود، چون مدت‌ها بود که دست تحت بود و هرچند که با دو گلی که عقب افتادن دل طرفداران و هوادارانشون یه مقدار لرزید، ولی با دو تعویضی که آقای پپ گواردیولا انجام داد تونست بازی رو دوباره برگردونه و دقیقه 80 در واقع تا 92-3 که به صدر وقت دار بود سه گل رو زدن که گندوغان توپتبار که در واقع برای تیم آلمان هم بازی میکنه تونست با دو گلی که پسیم پرسون دارن ستاره بازی بشه. ولی مسئله که بود همونجور که اشاره کردید هنوز تا دقایق پایانی مشخص نبود و این خیلی جالب بود و خیلی هیجان رو برای همه علاقمندان و طرفداران فوتبال زنده نگه داشت. بعد خیلی جالب آمار گواردیولا در 5 سال گذشته 4 بار قهرمان لیگ شده، این کم نیست اگر نگاه کنید، خیلی مهمه، 4 بار قهرمان لیگ شده. من فکر می‌کنم که منتظر فقط یه اروپا رو هم ببره با منچستر سیتی بعد دیگه شب بس کنه. بعید هم نیست مهران جان، هالند نروژی که آورده از الان از بورسیا دورتموند گرفت، شاید هم استایل فوتبالش احساس کرده اون حلقه گم شده، اون تارگتمنیه که باید جلو داشته باشه که بتونه تاثیرگذار باشه. 100% حالا خیلی به دردش خواهد خورد، چون فیزیک بدنش طوریه که در واقع همونه که گواردیولا میخواد و دوست داره که اون جلو یا پشت جلوی دفاع و پشت فوروارد جلو بده.
و من فکر می‌کنم که باز اومدن هالند تاثیرش رو در منچستر سیتی خواهد گذاشت، شاید سال آینده باز هم جزء چهار تیم و یا حتی فینالیست هم باشه و جام رو بتونه ببره آقای گل، چون خیلی منتظره که با سیتی هم یه جام اروپا رو ببره. نظر شما چیه؟ من فکر کنم بعد از کووید بازی ها کیفیتش خیلی بهتر شد، کوالیتی بازی ها. نظر شما چیه؟ مثلا بازی بول یک شنبه خیلی هم هیجان داره، میدونی عقبن برمیگردن خیلی قشنگ بازی میکنن. این بعد تعداد تعویض ها بیشتر شد، 5 تا تعویض میتونستن داشته باشن و اینم تاثیرگذار بوده، ولی کلا به هر حال این رشد به هر حال آگاهی مربیان و توانایی بازیکنان که ریشه در همون سرمایه گذاری ها و بینش علمی داره واقعا تاثیرگذار بوده. این فوتبال خاصیت ببینید، خاصیت فوتبال انگلیس اینه، یعنی شما نمیتونید فکر کنید که یک تیمی که مثلا بالاست همیشه بالاست، تیم 22ام 23ام جدول حتی میتونه بیاد تیم اول رو ببره. یعنی هیچ وقت نمیشه فهمید که فوتبال انگلیس چه تیمی میتونه واقعا قهرمان بشه. حتی در جام حذفی نگاه میکنید، بعضی وقتا تیم های دست 4 دست 3 میان قهرمان جام حذفی میشن در انگلیس، و در لیگشون هم که نگاه میکنید مثلا تیمی که در لیگ حالا مثلا 20ام یا 21ام میاد تیم اول رو شکست میده. و این هیجان فوتبال انگلیس بود همینه و زیباییش هم به همینه در فوتبال انگلیس. مجال در تایید صحبت شما، اهل هستا بازی منچستر سیتی و استون ویلا، منچستر سیتی تیم اول جدول بود، استون ویلا به مربیگری استیو جرارد ستاره سابق لیورپول، و ایشون تیم 14ام جدول بود ولی دیدید دوهی جلو بودن تا 3-2، اونم به خاطر داشتن نیمکت خوب در کنار دانش مربیگر آقای گواردیولا. نیمکت خوب خیلی تاثیر گذاره دیگه، تعویضایی که کرد و تمرکز و بحث منتال لحاظ روحی روانی که بتونن بازی رو برگردونن قهرمان بشن. اشتباهی کرد جرارد، کوتینیو رو چرا آورد بیرون؟ کوتینیو تا اون موقع بود دفاع منچستر خیلی آشفته بود، یعنی کوتینیو دیدید گلی هم که زد خیلی زیبا، من تعجب کردم بلافاصله هم که گل زد آوردش بیرون، فکر کردم بازی رو 2-0 بردن تموم شد. فکر کرد خاص احتمالاً خاصه سیستم دفاعی بیاره که بتونه از اون نتیجه تیم که جلو بتونه حفاظت کنه، یعنی بال هولدر بازی هافک دفاعی بیاره که بتونه تو کار دفاعی کمک به اینا کنه. فکر میکنم این بوده تدبیرش، اگر صدمه ندیده بوده اگر اون نبوده باشه. شاید آقا مهران آلیپور گفتن که تیم شما شنبه بازی دارن، لیورپول یا رئال مادرید؟ ما که رئال مادرید هستیم. آقا مهران تیم شما چی اگر اون تیم مهران؟ من میگم من که خودم طرفدار لیورپول من از قدیم طرفدار لیورپول بودم، ولی خب وقتی رسید به منچستر سیتی به خاطر اینکه لیورپول میتونه تو فینال اروپا شانس داشته باشه قهرمان بشه، دوست داشتم منچستر سیتی به خاطر گواردیولا، در حال چون به هر حال گواردیولا رگ بارسلونی داره و دیگه برای بچهای کاتالونیا دوستای با بچهای خوزستان نزدیکن به هم. ولی خب امیدواریم فینال زیبایی بشه و خب ببینید رئال مادرید تیم فینال خاص در واقع ببینید رئال مادرید بیشتر تاپ رو برده، البته از خط حمله زهراگین تیم لیورپول نباید غافل شد، ولی الان رئال هم تیم بسیار مستجمی رو داره و آقای آنجلوتی هم من میدونم که برای لیورپول هم نقشه های خوبی خواهد داشت. حالا ببینیم که چه خواهد شد، در شنبه تیم قهرمان مشخص میشه دیگه، و اصلا امیدواریم که بازی زیبایی باشه. امیدواریم کلوب از تجربه تلخ گواردیولا استفاده کنه. بیایم به شهر و دیار شما کانادا ببینیم اونجا چه خبره. ایران قرار بیاد کانادا، آیا هنوز میاد نمیاد؟ خیلی هفته پیش بحث جنجالی بود. ما هفته پیش صحبت کردیم در حاله ای از ابهامه، صحبت کردیم هفته پیش درسته برا جان؟ گفتیم حاله ای از ابهامه، این تداوم پیدا کرده در حاله ای از ابهام، و شرد در کنار نخست وزیر کانادا جاستین ترودو از حزب لیبرال که گفته بود قبلا که من گفته بود تصمیم عاقلانه ای نبود، تصمیم یعنی ایده‌ای خوبی نبوده، بازم صحبت کرده امروز راجع به همین مسئله که جاستین ترودو گفته اداره مرزبانی کانادا درباره ورود تیم ملی فوتبال ایران تصمیم میگیره. در کنار اون شهردار ونکوور هم اونم ساپورت نکرده بود بازی رو. و البته راجع به اداره مرزبانی کانادا ما یه صحبتی بکنیم، این CBSA یا Canadian Border Services Agency یه سازمانیه اداره مرزبانی کانادا که بعد از جریان 9/11، بعد از اون جریان شوم سپتامبر 9/11 و برج‌های دوقلویی که در نیویورک منهدم شد و بسیاری از انسان‌ها اونجا هم جان باختن، بعد از اون
CBSA یا اداره مرزبانی کانادا که ایندیویجوال جداه مستقله به وجود اومد، یعنی وزارت امور خارجه و ایمیگریشن کانادا حتی اگر ویزا بده به کسایی، حتی اگر دعوت بشن، اینا میتونن حق اینو دارن که اجازه ورود ندن. و در اون سال بعد از 9/11 دولت آمریکا 5 بیلیون دلار به CBSA داد، اداره مرزبانی کانادا، که یه جوینت پروگرام دارن با آمریکا این دوتا علاوه مسائل سکیوریتی. بله. یعنی اینا ایجنسی هم که بهش میگن چون استقلال دارن. و الانم امروزم که آقای ترودو صحبت کرد راجع به این قضیه، چون الان تیم ایران قرار بود پنجشنبه برن ترکیه، جمعه، یعنی قبل از پنجشنبه برن، بعد گفتن پنجشنبه، جمعه برن سفارت در آنکارا که برنامه قبلی هم داشتن که یه زمین تمرین هم یه تیم فوتبال باشگاهی بهشون بده اونجا تمرین بکنن، گویا اونا هم کنسل شده و اینا روز جمعه دارن میرن برای اخذ ویزا. اما بر اساس شنیده ها گویا قبلا گفتن 80 تا، بعد گفتن 60 تا، بعد گفتن 50 تا. این مسائل یه بازنگری میشه میکنن به تعداد کسایی که قرار بیان همراهان تیم باشن، به خصوص سخنگوی اون فاجعه پرواز اوکراین 752 آقای دکتر حامد اسماعیلیون که دندانپزشک مقیم تورنتو هم هستن، ایشون بیشتر راجع به این مسئله صحبت کردن، اعتراض کردن که ببینن همراهان تیم کدومن. و مهرانم فکر کنم بدونی مهران جان که مثلا تعداد کشته‌ها چقدر بوده. خواهش می‌کنم. اون در تایید گفته شما همون صحبت که کردید در امریکا هم همینطوره مهران جان، یعنی اگر یعنی کسی که اونجا پای مرز نشسته حکم رئیس جمهور رو داره، میتونه به شما اجازه بده بری تو، میتونه نده، ویزا داشته باشه، ادامه کار داشته، هرچی فرق نمیکنه. اون اصلا ممکنه قیافه شما خوشش نیاد، ردت میکنه. یعنی اینجوریه اداره مرزبانی که الان شما اشاره کردید در همین حالت، یعنی کسی ویزا هم داشته باشه، این هم که الان میخوام بیان، و بابا 80 نفر میخواد چه خبره؟ حالا تیم فوتبال 22 نفره، 10 تا همراه 32 نفر، 5 تا حالا دکتر فلان و مثلا 40 نفر، کجا میخواید بیاد 80 نفر؟ معلومه دارید برای چی میایید؟ مشخصه. بعد خب مردمی که الان هنوز او در واقع خونه اون بچه هاشون اون عزیزانشون در واقع هنوز پاک نشده، خوش نشده، هنوز عزادار این مسئله عظیم هستن، چطور قبول کنن که شما که نماینده اون وضعیت هستید و نماینده اون افرادی هستید که مردم خودش رو با موشک زده و حدود در واقع از 176 نفر یه چیز حدود نصفش تقریبا، یعنی شاید بگم 49-50% 55 نفر سیتیزن بودن، 30 نفر پرمانند رزیدنس بودن، یعنی ایمیگرنت بودن، و در این پرواز خب جان خودشون رو از دست دادن. از این 80 و خورده نفر که میگم 85 نفر پس 70 نفرشون ایرانی بودن. یعنی واقعا میبینیم همه این افراد رو، من همین در واقع جایی که اینا رو در واقع در قبرستانی که هستش همین نزدیک خونه ما هستش، گاهی موقع میری هنوز صدای زجه خانواده ها رو میشنوی، اینجا میبینی این افراد رو که دارن بالا سر بچه هاشون، جوان، نوجوان، بچه کوچیک، خب الان چجور قبول کنه که بیان سرود جمهوری اسلامی اینجا بزنن و اینا برن وایسن بیکار؟ کی میتونه همچین چیزی رو باور کنه؟ بعدم 40 نفر آدم سردار سپاه میخواد بیاد پاشه بیاد اینجا که چیکار کنن؟ بیا پوله بخرن و بیا تو ونکوور نمیدونم پولاشون رو بذارن تو بانک اینا. اگه مردم ببخشید ایرانی که نتونه سر صدا کنه، اینجا دیگه سر صداشون در میاد واقعا. و همینطور هم که آقای ترودو اشاره کرده، نارضایتی خودش رو اعلام کرده و همینطور صحبتایی که گفته، واقعا اداره مرزبانی کانادا مو رو از دست میکشه. اینجوری نیست، یعنی این افراد رو باور کنید که به هر حال همین الان هم اگه بخوان کسانی بیان تمام پرونده‌اش رو داره، میدونه که چیکار میکنن، چیکار کردن، یا ارگان‌های یا سازمان‌های این افراد رو اگر بخوان بیان ویزا شناسایی کردن و اینا رو همه رو میفرستن برای امور اداره. اینا کیان دارن بیان اینجا؟ و برای همین که آقای اسیدی که سرپرست تیم ایران هم هست گفته که هنوز در حاله از ابهامه، درسته که قرارداد بستن، درسته که گفتن حالا این بازی باید از طریق بنومدی و از طریق حالا بحثش از سیاست درست باید انجام بشه، ولی 100% نیست، هیچی 100% نیست. همونطور که دو بازی اکوادور و سنگال رو کنسل کردن و فعلا هیچ خبری از اون بازی دوم سوم ایرانی ها نیست. بعدم یه ویدیو داریم نگاه کنیم، برگردیم مهران جان یه لحظه ببینیم اینی چون چی میگن. بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما عرضم که جلسه امروز در واقع یک جلسه بررسی روند اجرایی اردوی ماه
حالا جون فیفا دی های ما بودش، یک جلسه معمولی بررسی روال بود، ابهام خاصی وجود نداره. نکته اینه که ما یک بازی با تیم ملی کانادا طبق قراردادی که بسته شده 15 خرداد ماه در شهر ونکوور برگزار خواهیم کرد، اما با توجه به شرایطی که ایجاد شده و متاسفانه شرایط غیر فوتبالی و متاسفانه سیاسی میشه عنوان کرد هست، ما امکان تداوم اردویی که برنامه‌ریزی کردیم در کشور کانادا برای ما مهیا نیستش. ولی بازی با کانادا که به قوت خودش باقیه. بله، ببینیم بازی با کانادا قرارداد ما منعقد کردیم با فدراسیون کانادا و طبیعتاً بازی طبق روال برگزار خواهد شد. دو روز پیش هم فدراسیون کانادا به ما یک نامه رسمی زد که علی‌رغم فشارهای سیاسی و متاسفانه میشه گفت غیر متعارفی که دولت و مجلس کانادا ایجاد کرده، اما بازی در موعدش برگزار میشه و خللی نداره، اما خب متاسفانه به روند آماده سازی تیم ما آسیب وارد کرده. یعنی برای صدور ویزا ندارن دیگه؟ ببینید، در مورد صدور ویزا گارانتی وجود نداره، چون موضوعی که در اختیار فدراسیون‌های ملی نیست، طبیعتاً وزارت امور خارجه و دولت کانادا مسئولیتشو داره و ما حالا آخر هفته به ترکیه سفر خواهیم کرد تا روال قانونیشو انجام بدیم. بله بله، جمعه ما یعنی جمعه وقت سفارت وجود داره که ما باید بریم کارمون رو انجام بدیم. حالا اینکه ویزا رو بدن یا نه، بازی بعدی چطوره آقای جماعت؟ برای بازی بعدی چه برنامه‌ای؟ بله، ما طبق برنامه‌ریزی که پیش از این انجام داده بودیم قرار بود که یک بازی هم با اکوادور انجام بدیم در تورنتو و یک بازی سومی هم پیش بینی شده بود که خب با دو تا تیم از قاره، یعنی از بخش کنکاکاف یعنی آمریکای مرکزی و جنوبی بود، ولی اونها هنوز قطعی نشده بود. اما متاسفانه با نامنگاری که اخیراً صورت گرفت، عملا طرف کانادایی عنوان کرد که امکان برگزاری بازی متاسفانه به دلایل غیر ورزشی که میگم واقعا جای تاسف داره وجود نداره و ما مجبور هستیم سنگال به ایران بیاد برای خرداد ما. خیر، نه سپتامبر اگه بیاد میاد دیگه. ببینید بحث سپتامبر خب اساسا از الان نمیشه صحبت کرد، چرا که ما هنوز محل اردوی ما برای ماه سپتامبر مشخص نیست که ما در ایران اردو خواهیم داشت یا در کشور دیگه ای خواهد بود و اساسا خب هنوز برنامه‌ریزی اون مقرر نیست. از کانادا که حالا بازی برگزار شد، شما گفتید ما نمیتونیم کانادا بمونیم، خب نمیشه تو قطر با برخی از تیم‌ها بازی دوستانه انجام داد؟ الان ما دو تا آپشن جلومون وجود داره، یکی اینه که ما از کانادا بیایم در دوحه اردومون رو ادامه بدیم و از زمان فیفا دی استفاده کنیم، یا برنامه یعنی آپشن دیگه هم اینه که ما بیایم ایران و اردو رو ادامه بدیم. خب احتمال البته روی دوحه خیلی بیشتره، اما نکته اینه که باید تیم‌ها رو باید بررسی کنیم ببینیم کدومشون امکانشون براشون وجود داره که بیان در دوحه با ما بازی بکنن. متاسفانه رفتاری که دولت کانادا و مجلس کانادا کرد اساسا برنامه‌های ما رو خیلی به هم زد. ما اصلا بیس برنامه‌مون برای این بود که تو کانادا بمانیم، چون این مسافت رو بریم یه بازی بکنیم بیایم، خب طبیعتاً خیلی مناسب نیست. چه تضمینی هست حالا با این تفاسیری که میگید دولت کانادا برنامه‌های بعد از بازی با کانادا رو به هم ریخته ویزا به ایران بده؟ هیچ تضمینی وجود نداره. اگر با اجازه تون یه برنامه اگه صحبتی دارید یا با اجازه شما صحبت دارید صحبت کنید. من راجع به این آقا محمد جماعت مدیر رسانه‌ای فدراسیون فوتبال ایران بوده. داره این آقا اولا که نظم اردوشون به هم خورده ناراحته، چون به هر حال اینا یه پلن‌های برنامه‌هایی داشتن. بعد جالبه تو این صحبت‌ها من می‌خوام از صحبت‌های خود ایشون صحبت و سوال بیارم بیرون. میگه دلایل اونا غیر ورزشی بود و سیاسی بوده، درسته؟ یه سوالی من از ایشون به عنوان مدیر رسانه تیم ملی ایران میکنم، آیا فوتبال در ایران ورزش و در ایران سیاسی نیست؟ آیا شما در مسابقات در رشته های مختلف ورزشی با کشور اسرائیل تن به رقابت میدید؟ در صورتی که ورزش نماد ارزش و دوستیه، نماد پیونده، دلبستگیه و حتی رفاقت و رقابت در کنار هم. آیا در تورنمنت هایی که شما قرار بود چند وقت پیش تو ژاپن برید مسابقه شرکت کنید، ژاپن که برای کشور آسیایی و بارها ایران باش بازی کرده توی بازی های دوستانه، به خاطر این که اسپانسر اون بازی ها کمپانی مشروب فروشی و آبجو فروشی بوده شرکت نکرده؟ و در حالت دیگه من میخوام یه صحبت دیگه هم بکنم. شمایی که بانوان، دختران،
شیرزنان ایرانی که نصف جمعیت ایران به استودیو راه نمیدید، چطوری دختران ملی پوش تیم کانادا که قهرمان المپیک هستند نیان از این خانما، از این دختران، از این گلبانوات دفاع بکنن، بگن مایی که قهرمان المپیکیم تو کانادا هم جایگاه خاصی داریم، شما به چه دلیل میخواید بیاد داخل کانادا مسابقه بدید؟ آیا این دلایلی که این آقا میگه غیر ورزشی و سیاسی مختص به کاناداه؟ البته من از یک سوی دیگه بگم، من این مسئله دعوت کردن تیم ایران چه بیاد چه نیاد، چه اون اداره مرزبانی تشخیص بده به اینا راه پیدا کنن بیان یا نیان، بحث جداگانه است. ولی ورزش، فوتبال و ورزش، یا اصلا در این حالت، در این بخشی که ما صحبت میکنیم، فوتبال شاید در ابتدا یک ورزش و یک سرگرمی بوده، اما الان در مباحث بین المللی تبدیل به یک واقعی اجتماعی سیاسیه. شما همین دعوتی که از تیم ایران کردن، امثال جناب دکتر حامد اسماعیلون یا بقیه خانواده‌هایی که عزیزاشون در سوگ عزیزان ناباورانه هنوز نشستن و هنوز قصه میخورن و صدها سوال نتونستن جوابشو پیدا بکنن در مرگ عزیزاشون، واقعا شب و روز ندارن. الان با این دعوت کردن تیم ایران به اینجا، چه میگم، بازی انجام بشه یا نشه اونو من نمیدونم، شاید بشه شاید هم نشه، در هر دو صورت من فکر میکنم این فایل، این پرونده، این جام باختگان جان تازه بخشیده شد بشه و در کنارش مردم به یک هویت و یک پیوند و همبستگی، من فکر میکنم، همگام رسیدن که باز این اثرات ورزش و این نقش اجتماعی سیاسی جامعه ورزش در، یعنی در سراسر جهان میگم، و در این مبحثمون فوتبال میتونه باشه. مسئله یه چیز هم من بگم مهران جان، وقتی که نگاه میکنید به این موضوع، صحبت بچه های تیم ملی فوتبال ایران نیستن، صحبت ورزشکارا نیستن، صحبت اون کسایی هستند که از اینها دارن استفاده میکنن و پشت اینها در واقع قایم میشن، هدفاشون و کاراشون رو انجام میدن. و من فکر می‌کنم وقتی نگاه می‌کنیم که این آقا، حالا هر کی اساس، من نمی‌دونم، اولا به سن و سالش نگاه کنید که سن و سال زیادی نداره، اینم معلوم از همون سفارشی‌ها و کسایی هستش که حالا به هر دلیلی وابسته به خودش شده، ولی میاد میگه که مسائل غیر ورزشی، چطور مسائل غیر ورزشی، مسائل انسانی رو شما رعایت نکردید، هموطنای خودتون رو با موشک رو هوا زدید، 80 نفر 90 نفر از کودک و پیر و جوان رو هوا منفجر کردید، مسائل انسانی رو رعایت نکردید. حالا اینجا که دولت نمیخواد اجازه بده که حالا شما بیاید و با یک تیمی که افراد اون کشور رو در واقع رو هوا به این بولد مسابقه بدید، این میشه مسائل غیر ورزشی؟ اصلا مشخص اصلا پشت سر این قضیه مسائلی هستش که اینا دارن سوء استفاده میکنن. و آقای حامد اسماعیلیون و تمام کسایی که تو این قضیه عزادار شدن حق دارن، واقعا از زمین تا آسمون حق دارن که مخالفت کنن و به دولت هم بگن که اجازه ندید این بازی برگزار بشه. مسئله ورزش و تیم ملی جدا، بچهای تیم ملی اصلا سواس از این مسئله، مثلا افرادی هستن که دارن از این موضوع سوء استفاده میکنن برای خودشون. 80 نفر میخوان برای چی بیان، کجا بیان، چیکارن که بیان؟ یه مش سردار سپاه که اصلا به قول شما بویی از ورزش فوتبال نبردن، میخوان سوار این موج بشن و پاشن بیاد اینجا به کارهای غیر ورزشیشون برسن. واقعا اونا کار ورزشی دارن میخوام بکنن اون 80 نفر؟ مگه 11 تا بیشتر بازیکن داره؟ مگه 11 تا ذخیره بیشتر داره؟ حالا مربی و سرپرست و این کلیده 30 نفر 40 نفر 40 نفر دیگه برای چی دارید بیاد؟ چون برای کارهای غیر ورزشی بیاد دیگه، شما که ورزشکار نیستید، چطور اینجا غیر ورزشی نمیشه؟ مشخصه دیگه، شما خودت در واقع حدیث مفصل بخوان از این مجموعه تا بقیه هشت. خیلی هم خوب، اینا بحث فوق العاده دیگه بود، ولی آقای مهران آقای به این اشاره کنید که ما در برنامه شده برام آقای مولدی از جان بچن. آره مهران جان بخوای اشاره بکن. چی شد؟ ببخشید صدا تو نگرفت. میگم قرار بود اشاره در همین مورد آقای مولدی هستن باشن. ما قرار بود دکتر رضا مریدی، یه نامی دام آشنای عالم بر حال هم سیاست هم دانش و آموزش کانادا، که به حال در هم فدرال هم پروونشال پست داشتن در مجلس و به عنوان وزیر هم بودن، قرار بود در این برنامه ما شرکت کنن و از بتونیم از نظراتشون
از نظرات دولت کانادا، نظرات ایشون و تجربهشون استفاده کنیم. اما متاسفانه امشب ایشون یک برنامه میتینگ و جلسه جایی داشتن که به درازا کشید و نتونستن حضور پیدا کنن، اما سعی میکنیم در برنامه آینده از وجودشون و نظرات روشنگری ایشون استفاده کنیم. خیلی خوب. در با همین موضوع هم برای صحبت بشه دیگه. بله، در مورد نظراتشون در مورد دولت کانادا و در مورد احزاب سیاسی که متفق القول هستن در کانادا از و رضایت ندارن از حضور تیم ملی فوتبال ایران و به خصوص به خاطر همون مسئله هم که بران جان گفتید، به هر حال اون چسبیدگان به ورزش که به نام ورزش میخوان به هر حال در پشت ورزش از اصول غیر ورزشی مسئله غیر ورزشی بیان اینجا. بله بله، پشت ورزش واسه مسئله ورزشی کنند. واقعا تایتل برام هست ورزش و زندگی، خیلی قشنگه. همه ایرانی فکر کنم مقیم کانادا هم دوست دارن که تیم فوتبال ایران ببینن، ولی زندگی میگه باید یه جور دیگه به این موضوع نگاه کنیم. ماورای ورزش، این بیچاره داغشون، دلشون به داغشون تازه میشه. خیلی وقت نیست. چقدر گذشته از هواپیما که زدن؟ چقدر دو سال؟ دو سال گذشته. دو سال. دو سال. هنوز محال ممکنه بتونن فراموش کنن. بچه‌هاشون، پدر، مادر. واو. روای عزیز، به قول هوشنگ ابتهاج گفتم اول برنامه، شرح غم دلسوختگان کار سخن نیست. زین سوز نهان خلق به جز آه ندیدن. امیدوارم هیچ کس عزادار نشه، هیچ کس عزیزانشون از دست نده، به خصوص این افراد معصوم و بیگناه. آمین. امیدوارم. خیلی خوب. قسمت آخر برنامه بریم دوست عزیزم آقای امپاول، چه خبر از ایشون؟ ایشون داشت به تیم مهران سفریان میومد که نه دیگه. قرار بود که بیاد رئال مادرید، همه صحبتاش هم کرده بود، کاراشی کرده بود، به یه سری مسائل پیش اومد که واقعا تیره و تاریکه برای جامعه ورزش، برای وادی فوتبال، برای فوتبال و به عنوان یک صنعت که چطوری ایشون اومد. با البته 23 سال سن دارن و گفته بود که رئال مادرید تیم رویاهای منه و خیلی دوست داشت، اما در لحظه آخر همه چیز عوض شد و در قرارداداشون، حالا این میتونه به خاطر مدیریتی و سرمایه هایی که صاحبان قطری این تیم دارن در راستای جام جهانی هم هست، ایشون رو نگه دارن. رقابتی که با رئال مادرید داره و از این بحث هم امکان داره باشه که اینو به تیم رقیب خودشون رئال ندن، حداقل اونا رو قوی تر نکنن. اما در قرارداداش گفته شده طبق آخرین خبرها در رسانه ها بوده که ایشون بتونن تاثیرگذار بوشن در انتخاب مربی و مدیر تیم، و این تیکشو من نمیتونم قبول بکنم و فکر کنم اهالی ورزشم بسیاری موافق نیستن. و از این رو و چند تا از مربیام که خواسته بودن ارتباط برقرار کرده بودن با زیدان، با کنته و با یوآخیم لو، مربی سرمربی سابق تیم ملی آلمان، اونا فعلا قبول نکردن. بحث زیدان بعضی نگاه هم هست، میگن زیدان منتظر بعد از جام جهانی بیاد سرمربی تیم فرانسه بشه، ولی به هر حال مربیان نیومدن، میتونه این مبحث باشه که اونا نمیخوان بازیکن به اونا بگه چه بکن چه نکن در اون، و امکانم داره قولی باز به امپابه داده باشن، مثل برنامه‌هایی که شایعه بود در مورد مسی که مرد سال جهانش کردن، شاید هم اونو نگه داشته باشن برای یه سال آینده. البته امپابه یه قرارداد 2 ساله تمدید کرده و الان ایشون 23 سالشه، بعدا هم جا داره بخواد تیم‌های دیگه بره. اما کلی صحبت در مورد این قضیه هست و به نظر من بخشی از تیره و تاره قراردادهای ورزشیه. نظر شما چیه مهراجان؟ ما قطعا پشت این مسائل انتقالی اون چیزی که حرف اصلیه پوله. ببینید حالا مسئله پولیش به کنار، ولی وقتی به این مسئله اینجوری اشاره میشه، من فکر نمی‌کنم که هیچ مربی زیر حرف بازیکن بره، حتی اگه بازیکن ستاره باشه. مسی هم نمیتونه حرفی به مربی بزنه. ولی نگاه می‌کنیم اینی که مسئله مالی و مسئله بنگاه‌های تبلیغاتی، مسائل بنگاه‌های دیگه‌ای که در پشت این قضایا هستن، اونها تعیین کننده هستن و اونها هستن که در واقع تصمیم گیرنده هستن که چه بازیکنی شاید کجا بره، و همه اینها برمیگرده به پول. مهران جان، داستان پول هست، داستان مالیات هست، داستان بدهی‌های مالیاتی بازیکن‌ها هستش، اینا همه تاثیرگذاره.
و من فکر می‌کنم که همونجوری که شما اشاره کردید امباپه با 23 سال سن هنوز خیلی جا داره که سالهای بعدم به رئال مادرید بده، ولی اینکه الان نگرش می‌دارن مسائل دیگه‌ای هستش که حالا در کنار پول تعیین کننده است و شاید همون که گفتید نمی‌خوام رئال مادرید رو بعدم قوی بشه، چون رئال هم الان داره یه فینال دیگه برگزار می‌کنه و چه بسا که با رفتن امباپه سال بعد هم باز قهرمان بشن. اینه که نمی‌خوان پاری سن ژرمن این فرصت رو از دست بده تا الان که این بازیکن جوونه می‌تونه ازش استفاده کنن، حالا یه مقدار درآمدش رو و دستمزدش رو بیشتر می‌کنن، چون بازیکن هم راضیه میمونه. خیلی هم خوب. به قسمت آخر برنامه رسیدیم. به شمول فرانسه هم در با امباپه تماس گرفته بوده برای موندنش در پاری سن ژرمن. بله آقای شیخ منصور هم دیوارو چول کرد دیگه. بله امیدواریم که دنیا روزهای بهتری ببینه، نه تنها فقط توی ایران خودمون، حتی توی فهمیدیم آمریکا هم، توی تگزاس متاسفانه اون تیراندازی که اون جوان کرد حداقل 18 نفر کشته دادن، یه نفر بزرگسال، تعدادی زخمی دادن. امیدواریم که یه مقدار دنیا از این آشوب و آشفته بازار بیاد بیرون، روزهای بهتری رو بتونیم ببینیم و بتونیم با ورزش با یه دل خوشی بشینیم بازی ها رو نگاه کنیم. امیدوارم. بله من تشکر میکنم از همه بینندگان و شنوندگان برنامه‌مون و دوستان خوبم آقای علی‌پور و مشی استفان عزیز. امیدوارم برنامه هفته هم مورد تعریف قرار گرفته باشه، هرچند که آقای مولدی عزیز رو نداشتیم، ولی خب به هر حال حضورشون موجهه، ان شاءالله در برنامه آینده حتما سخنرانشون رو خواهیم داشت برای شما و امید به روزهای خوب و پربار و سرشار از شادی و سلامتی برای همه شما. آقا میران علی‌پور شما هم من بدرود تا درودی دیگر. دوستان عزیز شب روزتون بخیر. خدا نگهدار. خدا نگهدار.